رسیدیم به نحر هفتم در بیان حشر و نشر. در بیان حشر و نشر و آنچه متعلق به امور اخروی است و عطاش منازل اجتهاد، زلال اسرار این حقایق و نوال دقایق این اسرار در هشت رشح باز خواهند یافت. خب سخن در قسم شریعت رسیده است به بحث حشر و نشر، همان بحث معاد. می‌فرماید در بیان حشر و نشر و آنچه متعلق به امور اخروی است، آنچه که امور آخرت جهان به آن متعلق است و عطاش منازل اجتهاد. اجتهاد، منازل اجتهاد یعنی منزل‌های جهد و تلاش و کوشش فکری و عقلی و اعتقادی و عملی. عطاش به معنای جمع عطشان هست و یعنی کسانی که عطشان هستند و جمع مکسرش عطاش و عطاشا، عطاشا هم گفته شده است. میگوید آن تشنگان منازل اجتهاد میتوانند زلال اسرار این حقایق رو و نواله ها و داده های خداوند متعال و آن چیزهایی که از غیب به انسان میرسد در مورد دقایق این اسرار رو در هشت رشحه باز خواهند یافت. منظور این است که این بحث هشت و نشت رو افرادی که دانشمندند و در این مسائل غور می کنند در هشت قسمت و در هشت رشحه و در حقیقت آب وقتی که از کوزه بیرون می تراود به آن رشحه می گویند و هشت رشحه یعنی آنچه که آن آتشناکان طریق حقیقت در این وادی این رو به دست می آورند و با آن سیراب می شوند در هشت قسمت این رو بررسی خواهد کرد. رشته اول در اثبات وجود جهانی دیگر. در هشت قسمت راجع به معاد سخن می گوید و قسمت اول میرسد به اثبات وجود جهانی دیگر. در بیان آنکه ورای این جهان جهان دیگر هست که بازگشت همه در آنجا خواهد بود و آن جهان در جنب این جهان چون گلشنی باشد نسبت با گلخنی. خب میگوید که آنهایی که این جهان را دیده اند و این جهان را درک کرده اند نسبت به آن جهانی که در آینده درک خواهد شد نسبت گلخن به گلشن است. گلخن جایی است که تمامی آن چیزهایی که به درد نمی خورد و آنها را می آورده اند. در قدیم در یک جایی تلمبار می کردند برای اینکه بسوزانند و غالبا در خزینه حمام ها از آن استفاده می کردند. وقتی که تمامی آن زبد ها، تمامی آن زائدات و تمامی زباله هایی که در زمان قدیم به وجود می آمد آنها رو در یک جا جمع می کردند به آن می گفتند گلخن و بیشتر گلخن حمام منظور است و حمام های سابق که توسط خزینه هایی گرم می شدند در زیر خزینه ها یک جاهایی بوده به نام تون هم میگفتن، جاهایی بوده به نام تونتاب که در آنجا اینها رو جمع میکردن و آن رو آتش میزدند. وقتی که اینها میسوختند خار و خاشاک یا چیزهای دیگری که قدر و منزلت بسیار پایینی داشتند
اینها را آتش می‌زدند و به واسطه آن از انرژی آن، از گرمای آن استفاده می‌بردند و می‌توانستند که آب حمام را گرم کنند و مردم در قسمت بالا از آن استفاده می‌کردند. به این گفتن گلخن. در برابر گلشن که اینجا دیگر گلشن است و جایی که گلهای زیبا و گلهای بسیار پرتراوت هست. نسبت این جهان رو عرفا نسبت به آن جهان حقیقی، نسبت گلخن به گلشن دانستند، جایی که بسیاری از رنجها و زحمتها و اذیتها دیگر از وجود انسان رخت برمی‌بندد. مشهور است که یکی از شیعیان امام صادق علیه السلام که زنی بود، مدتی بود در حال احتضار بود و جان نمیداد و خیلی آه و ناله و لابه می کرد. آمدن خدمت امام صادق علیه السلام، عرض کردند که یا ابن رسول الله، ایشان یکی از مریدان شما، یکی از شیعیان شما در حال نزع است، در حال جان کندن است، اما جان نمیدهد و بسیار برایش سخت میگذرد. امام بر اساس آن رأفت و محبت و لطفی که بر همه موجودات دارند، امام به حضور ایشان میرسند، به خانه ایشان میروند و بالای سرشان مینشینند و به ایشان میگویند که چرا ناراحتی؟ میگه که من بسیار ترسان هستم و میترسم، خائفم. خب در آن زمان در حد آن زن و در حد درک آن زن، امام می‌فرماید که آیا بعد از اینکه لباس‌هایت بسیار کثیف شده بود و بسیار سیاه و بدبو و بد شکل شده بود، آیا دوست می‌داری که آن لباس‌ها را از تن برکنی و لباس‌های نو و فاخر و بسیار زیبایی بر تن کنی؟ گفت البته که دوست می‌دارم و می‌خواهم. امام فرمود که این مردن همان خلع همان لباس هاست و لبس لباس های روحانی، لباس های بهشتی و لباس هایی است که انسان رو از این وادی بیرون میبرد و تمامی این رنج ها و ناراحتی هایی که وجود دارد همه از تو رخت برخواهد بست و همه خواهند رفت. و او رضایت میدهد و از امام استنداد میکند و به راحتی جان میدهد. این است که حقیقت قصه، همین است که انسان هایی که مرده اند، اگر ما به آنها دسترسی پیدا بکنیم، البته آنها خواهند گفت که در این دنیا هیچ نیست. و قصه های فراوان، کتاب های بسیار زیادی که از هزاران کتاب تجاوز می کند، در سالهای اخیر نوشته شده است و هنوز در حال نوشته شدن است، نسبت به این که آنهایی که رفته اند و دوباره برگشته اند، آنهایی که مرده اند و دوباره بنا به عللی 3 روز 4 روز مرده اند و بعداً دوباره به این زندگی برگشته اند، اینها خاطراتشان را نوشته اند و در یکی از پژوهشگاه های بزرگ امریکا، آنجایی که من سالها قبل این مطالعه را می‌خواندم، آمده بودند و حدود 25 سال تمامی انسان‌هایی که به نوعی مرده بودند و بعداً زنده شدند، مثلا همه احساس می‌کردند که اون مرده است و بعد می‌خواستند که دفن کنند، دیدند که نه، این زنده است، یا به کما رفته بودند، کماهای طولانی بوده است و بعد اینها با زندگی برگشتند. اینها آمدند و برای این یک پرونده های بزرگی درست کردند و گزارشاتی که دانشمندان روانشناسی و پاراسایکولوژی میدن، پراروانشناسی میدن، اینها رو مصاحبه هایی کردند. غالب اینها اشخاصی هستند، اشخاص عالم، دانشمندان، از ارتشیانی که رده های بالاتر دارند، از معلمان، از دانشگاهیان، از افراد، از قضات، از افراد معتبر آمده اند و گزارش هایی را گرفتند. سوال های مشترکی را از همه اینها پرسیده اند و
خیلی جالب است که اینها رو بعداً طبقه بندی کرده اند. یکی از سوالاتی که از همه اینها کرده اند و اینها جواب داده اند و تقریبا پاسخشان یکسان است این است که آیا دوست می داشت که دید که دوباره به این جهان برگردید؟ و غالب اینها گفتند که نه، ما دوست نداشتیم که برگردیم. چرا دوست نداشتید؟ میگویند که آنجا خیلی زیبا بود، ما اگر میدانستیم که آنجا اینقدر زیبا هست هرگز دوست نمی داشتیم. و نحوه مردن خود رو بیان میکردند. بزرگترین ناراحتی اینها میگویند اطرافیان ما بود، که اطرافیان ما دور ما رو گرفته بودن و گریه میکردند، بیتابی میکردند، در حالی که ما خیلی خوشحال بودیم و نمیدانستیم چرا اینها دارن بیتابی میکنن، چرا اینها دارن گریه میکنن. من که از آن همه درد و رنج رها شده ام، من دارم در این جهان میچرخم، میگردم، روح من هر جا که میخواهد پرواز میکنن، من دیگر آن سنگینی رو که در بدنم بود دیگر آن سنگینی رو ندارم و بسیار رها و راحت و آسوده هستم. چگونه اینها به حال من دارن گریه میکنن؟ و مهمترین ناراحتی ما این بود که بستگان عزیز ما که آنها رو دوست میداشتیم، اینها به خاطر مردن ما ناراحت بودن و گریه میکردن. بزرگترین ناراحتی ما این بود. است گزارش خیلی مفصلی است که چند میلیون صفحه میشود و البته میشود که الان راحت تر میشود به آن در مجامع علمی مراجعه کرد و سوالات خیلی جالبی از اینها کردن و جوابهای جالبتری رو دریافت داشتن. این است که اساساً انسان میبایست که اگر مرگندیش است، انسان میبایست اولا مرگندیش باشد، نسبت به مرگ اندیشه کند، نه اینکه عده‌ای گفتند از زندگی سخن بگویید، از مرگ چرا سخن میگویید. آنهایی که میگویند از زندگی سخن بگویید و مرگ رو رها کنید، چون که غم آور و قصه آور است، اینها چون از ماهیت مرگ بی خبرند و بی اطلاعند، از آن جهت نمی توانند به این مسئله دست پیدا کنند. اما اگر واقعا اشخاص به ماهیت مرگ پی ببرند، آن وقت است که همه طالب مرگ خواهند بود و همه آرزوی مرگ رو خواهند داشت. اما خب همه بایستی تا در این دنیا هستیم به قضای الهی، به حکم الهی گردن بنهیم و همه منتظر وقتی باشیم که خود او ما رو به سوی خود دعوت کند. و این حالتی که ما از مرگ یک امر وحشتناکی میسازیم، البته این امر اسلامی نیست. ممکن است در میان قاطبه ای از مسیحیان یا اشخاص دیگر مرگ حالت بدی داشته باشد، که البته در میان عرفای مسیحی هم هرگز چنین نیست و آنها هرگز مرگ رو، صاحبان ادیان هرگز مرگ رو بد نمی‌دانند. اما با تعابیری که شخصی هست بسیار سهمگین و سهمناک و کریه المنظر، به عنوان مثلا عزرائیل و یک داس بلند هم در دست دارد، سیاه پوشیده است و هر لحظه ممکن است به جانب ما بیاید، اینها از دیدگاه مادی سرچشمه میگیرد، وگرنه در دیدگاه دینی و در دیدگاه اسلامی ما مرگ بسیار امر زیبایی است و انسانها دوست می‌دارند که هر چه سریع‌تر به معشوق خود برسند و به وصال حضرت حق دست یابند. و این جز با مرگ، مرگ ظاهری اتفاق نمی‌افتد. و البته باید این رو هم بگوییم که چرا مرگ بایستی زیبا باشد. به خاطر اینکه اصلا مرگی وجود ندارد. اساسا مرگ چیست؟ آن چیزی که ما تعبیر به مرگ می‌کنیم، این چگونه مرگی است؟ مرگ یعنی از بین رفتن، در حالی که ما می‌بینیم اصلا این از بین نمی‌رود. انسان از بین نمی‌رود، انسان می‌تواند که همواره روح خود رو داشته باشد و این جسم است که می‌میرد و این جسم البته در اصل هیچ هویتی ندارد. این جسمی که ما داریم هیچ اصالتی ندارد، اصالت با همان روح است، که آن روح هم هرگز نمی‌میرد و همیشه باقی است. از زمانی که در عالم ذر ارواح رو خداوند آفرید و در
مکمن غیب خود قرار داد، تا اکنون و تا بعد این روح ادامه پیدا خواهد کرد و حیات روح همچنان ادامه دارد، چون هیچ وقت روح نخواهد مرد، چون روح از جنس مرگ نیست، روح از جنس حیات است و چون از جنس خداست و خداوند از روح خود در ما دمیده است، این روح مانند خود خدا که ابدی است، مانند خود خدا این وجود خواهد داشت و هرگز از بین نخواهد رفت تا زمانی که متصل شود به روح الارواح. این روح ها هستند در این جهان خواهند بود تا زمانی که متصل بشوند و به وصال روح خداوند برسند. در آن صورت دیگر باز زهی خوشحالی و زهی زیبایی که انسان بتواند به اصل خود برگردد. مفهوم انا لله و انا الیه راجعون هم همان است که ما برای خدا هستیم و به سوی او هم رجوع میکنیم. بنابراین آنان که مرگندیشند و نسبت به مرگ توجه دارند، اینها میدانند که هرگز مرگی در میان نیست. اگر هم مرگی باشد، مرگ سوری، مرگ ظاهری، مرگی است که از این جهان است، مرگ جدا شدن از چیزهایی است که در این جهان است. و اگر این مرگ نباشد، البته انسان به آن تکامل خود نخواهد رسید. از این جهت است که نسبتی هم که این جهان با جهان دیگر دارد، نسبت اصلا لایتناسبی هست، چیزی است که متناسب نیست. آنهایی که آن عالم را درک کرده اند، چرا هرگز حاضر نیستند که به این دنیا برگردند؟ قصه همان قصه جنین است که وقتی در بطن مادر است، وقتی به او میگویند که وقت تولد است، وقت آن است که بیرون بیایی از این تنگنا، از این حصاری که بسیار محدود است، او خواهد گفت که نه، بهترین جای دنیا همین جاست. هر لحظه دارم خون میخورم، هر لحظه دارم حرکت میکنم، جای گرم و نرم و به هر حال آسوده و راحتی است، من چرا باید بیرون بروم؟ چون از بیرون خبر ندارد، مانند جنین سختگیر است و به سختی به جفت مادر چسبیده است و حاضر نیست از او جدا شود و حاضر نیست که آنچه را که دارد از دست بدهد. فکر میکند که آن خیلی چیز عظیمی است که به او داده اند و او در بطن مادر بهترین حالات زندگی را دارد. از آن جهت مقاومت خواهد کرد از تولد و یا مقاومت خواهد کرد در برابر مرگ از جنینی. از جنین باید بمیرد تا به حالت انسان عادی رهنمون شود و تا نمیرد این اتفاق نخواهد افتاد. و اینجاست که مولانا آن بحث مشهور رو که همه میدانیم، از جمادی مردم و نامی شدم، میفرماید که از جمادی مرده ایم، همه ما از جمادی مردیم و نامی شدیم، به گیاه شدیم. و از نما مردم ز حیوان سر زدم، از نما هم میمیرد حیوان میشود، از حیوان هم بیمیرد و بشر میشود و انسان میشود، از انسان هم میمیرد، از ملائک بال و پر میگیرد. و مولانا میگوید پس چه ترسم، کیز مردن کم شدم، من از چه چیزی بترسم؟ من از این مرگ ها هرگز نخواهم هراسید، چرا که هر وقت که مرده ام متکامل تر شده ام، هر وقت که مرده ام بهتر شده ام و خیلی بهتر شده ام. یعنی درجه وجودی انسان ها با مرگی که اتفاق می افتد هر لحظه بالاتر می رود. من چرا ناراحت بشوم که با مرگ ممکن است که البته ثابت است که انسان بالاتر می رود و این مرگ شروع کار است نه انجام کار. جنین در بطن مادر مقاومت می کند از مرگ و نمی خواهد بمیرد، و وقتی می میرد آنچه
دست. چنین است این زندگی بمیرد، از این تن بمیرد. اگر انسان ها بدانند که آن طرف چه خبر است، حاضر نیستند حتی یک لحظه هم بمانند. کدام جنین حاضر است در بطن مادر بماند اگر بداند، اگر بداند، اگر بفهمد که به کجا رهنمون می شود، از اینجا به کجا خواهد رفت، از این زندان از کجا سر بر خواهد آورد، از افلاک و از سپهر و آسمان سر بر خواهد آورد. و بنابراین هرگز در برابر مرگ مقاومت نخواهد کرد. اما چون انسان ها مطلع نیستند مقاومت می کنند. یا و اوصیای الهی آمدن از جانب خدا که به ما این رو گوشزد بکنن و بگویند به ما که ای انسان، این گونه نیندیش که این جهان آخر جهان هاست. این جهان در پروسه تکاملی بسیار در سطح پایین است. تو راه‌های بسیار عظیم‌تری برای عروج و بالا رفتن داری. تو کارهای بسیار بزرگی داری که آنها رو نکرده ای. جاهای بسیاری هست که هنوز ندیده ای. بوهای زیبایی است که تا حال اون رو نشنیده ای. مناظر عظیمی است که آنها رو ندیده ای. مزه هایی است که تا حال اون رو نچشیده ای. باید مانند آن جنین از خون خوردن خود دست برداری و بیایی و شیر زیبا و شراب عشق و شهد عرفان بنوشی. و آن وقت است که خواهی دید که هرگز حاضر نیستی دوباره برگردی و همچنان خونخوار روزگار و درون خود باشید. انبیا و اولیا آمدن اینها رو به ما گفتن، عده‌ای گوش کردن و غالب مردم چون نمی دیدن، چون این رو درک نمی کردن، در برابر آنها جبهه گرفتن و معاد رو زیر سوال بردن و گفتن چگونه ممکن است انسانی که از این جهان می میرد دوباره به حیاتی دیگر زنده شود. و در برابر این ایستادن. اما حقیقت قضیه این است که آنهایی که باور دارند به این، باورمندن به این که بعد از این حیات، حیات بسیار زیباتر و بسیار عظیمتری در بسیار متفاوت است، البته به این اذعان خواهند کرد و این جهان و از این قفس خواهند بود. اگر به آن جنین بگویی که سبزه های فراوانی است که در آن میتوانی بدوی، میگوید خب دویدن چیست؟ صحنه هایی است که باید ببینی، میگوید من یک حفره ای میبینم، اینها چیست؟ میگویند این رو در اینجا ساخته اند تا در جهان دیگر که زنده میشوی با آن چیزهای بسیار زیبایی را ببینی. میگوید نه، حفره بینیش رو میبیند، میگوید این چیست؟ میگویند این برای بوییدن بوهای بسیار زیباست. او درکی ندارد از بوهایی که در آنجا هست، در بیرون هست. این دهان چیست؟ این حفره دهانی برای چیست؟ برای این است که با آن غذاهای خوشمزه خواهی خورد. میگوید نه، بهترین غذای دنیا همین خون است که من میخورم. و از چیزهای دیگر او بی بهره است. همچنین است به دستها اشاره میکنند، میگویند چیه؟ میگه تو با این هنرها خواهی آفرید، موسیقیها خواهی آفرید، نقشها بر هم خواهی زد، کتابهای عظیمی خواهی نوشت. میگوید نه، اینها هیچ به درد نمیخورد. با این پاها کجاها رو فتح خواهی کرد؟ کجاها، کدام قله ها رو فتح خواهی کرد؟ میگوید نه، چنین نیست. اما وقتی که در این جهان آمد، همه اینها برایش مهیا می شود. قصه ما همان قصه آن جنین نیست که اکنون گرفتار این بدن مادی هستیم. و اگر ما روزی بتوانیم، آن وقت سخنان انبیا رو باور خواهیم کرد، آن وقت سخنان اولیای الهی رو باور خواهیم کرد که حقیقتاً چنین بوده. آنها گفتند در فضای قدس الهی طیران خواهید کرد. ما میگوییم مگر میشود انسان پرواز کند؟ ولی همان دستهایی که خدا به ما داد آنها رو تبدیل به بال میکند و ما رو در فضای لایتناهی الوهیت پرواز میدهد.
این چنین است که انسان معمولاً آنچرا که نمیداند با آن دشمنی میکند، ولی اگر بداند البته مشتاقتر از هر وجودی خواهد بود به مرگ و به سوی مرگ ظاهری خواهد رفت، که البته حیات واقعی هم در همان است. آنها که بسته بند صورتند از این معنی خبر ندارند، آنها که بسته صورتهای ظاهری هستند نمیدانند چه خبر است، و الا اینجا یک دم برقرار نباشند، اینجا یک دم هم باقی نمیمانند، بلکه آن خواهند که هر چند زودتر از این زندان فانی برهند و بدان بوستان باقی برسند. کما اشار المولوی، آن جهان و راهش ار پیدا شدی کم کسی یک لحظه در اینجا بودی. این فرمود آن جهان اگر معلوم بود، اگر راهش رو کسی میدانست، کسی در اینجا قرار نمی گرفت. و حضرت علی علیه السلام در آن خطبه بسیار عظیم حمام اونجا میفرماید که آنهایی که مشتاق لقای پروردگار هستند، اگر عهدی نباشد که با خدا بسته اند، یک لحظه هم طائر وجودشان در بدنشان آرام و قرار نمی گیرد. و شوقاً الالله، اینها به خاطر شوق عظیمی که برای رسیدن به خداوند دارند، یک لحظه جانشان در تنشان باقی نخواهد ماند و هر لحظه تلاش خواهند کرد که از این زندان بدن رها شوند. آن جهان و راهش ار پیدا شدی کم کسی یک لحظه در اینجا بودی. ای تو نارسته از این فانی ربا، تو چه دانی محو سکر انبساط. بسیار عالی است، میگوید تو که در این رباط فانی هست. رباط یعنی کاروانسرا، و کاروانسرا جایی است که انسان می آید و می رود. بزرگان، همه بزرگان ادیان و آیین‌های دیگر همه گفتند این جهان باقی نیست. اولین چیزی که در جهان شناسی به ذهن انسان می آید همین فنای این جهان است. مشهور است که ابراهیم ادهم پادشاه بلخ بود، روزی نشسته بود در جایی که بود، و پادشاه بلخ بود، بسیار پادشاه پرخدم و حشمی بود. میگویند که فقط 40 نفر که گرز طلایی در دست داشتند در پیش او، در پس او میرفتند، و 40 نفر که سپرهای طلایی داشتند در پیش او میآمدند. چنان خدم و حشمی داشت و چنان عزت و اعزازی داشت که در آن زمان کمتر برای کسی این اتفاق میافتاد. روزی نشسته بود در بارگاه خود و بار عام داده بود. قدما پادشاهان قدیم بار عام میدادند، یعنی یک روزی رو در ماه یا در هفته معین میکردند که دیگران به دیدار او بروند و هر چه میخواهند با پادشاه بگویند. یک روز نشسته بر تختش و خدم و حشم ایستاده، همه با عظمت و جبروت، ناگهان پیری دیدند با یک عصا و عصایش را بر زمین میکوبید و فرشهای او رو سوراخ میکرد و آمد تا پیش تخت ابراهیم. هیچ کس را از خدم و حشم زهره آن نبود که به او بگویند برای چه به اینجا آمده ای. چنان هیبت عظیمی داشت که هیچ کس نتوانست از سپاهیان، از آنان که اطرافش بودند جلوگیر باشند. آمد تا رسید پیش پای تخت ابراهیم. ابراهیم که دید به هر حال پادشاهیش رو این زیر سوال برده، گفت که هستی، چه میخواهی؟ گفت آمده ام که در این کاروانسرا فرود آیم. گفت این کاروانسرا نیست، اینجا سرای من است، این قصر من است، چه کاروانسرایی؟ گفت قبل از تو این کاروانسرا، این قصر از آن که بود؟ گفت از آن پدرم. گفت قبل از پدرت از آن که بود این قصر؟ گفت از آن فلان کس. گفت قبل از آن مال که بود؟ گفت از آن پدر آن فلان کس.
عطار میگوید که با این لفظ میگه این نه رباط باشد که یکی میآید و یکی میرود. پس رباط چیست؟ کاروانسرا چیست؟ کاروانسرا آن است که یکی میآید و یکی میرود. اکنون کجایند آنهایی که بوده اند؟ کجایند آنهایی که قبل از تو بوده اند؟ همه آمدند و این دار دنیا رو و این قصر عظیم رو پرداختند و رفتند، همه به دنبال کارهای خودشان رفتند، همه مردند. میپرسد اینها کجا رفتند؟ گفت همه برفتند و بمردند. گفت پس چگونه هست که افرادی که در یک کاروانسرا فرود میآیند لحظه آنجا میمانند، درنگی میکنند، یک روزی، ده روزی، یک ماهی میمانند و بعد از آنجا رخت بر این بندند و میروند؟ این قصه چیست؟ در آنجا اولین به قول معروف هشدار رو به ابراهیم ادهم میدهد و باز بر میگردد. او به فکر فرو میرود، آدم متفکری بود، از تا اینکه شب که میخواهد بخوابد فکرش جمع نیست و نمیتواند بخوابد. میبیند که در بالای بام آن سربازان میارن، میگوین که یک نفر رو در بالای بام پیدا کردی. میگه بیارید ببینم. آوردن، گفت چه میکنی در بالای بام؟ گفت آمده ام شترانم را بچرانم در اینجا. گفت ای مردک، ای آدم ابله، چگونه شتران تو بر بام قصر من چه میکند؟ تو شتر بر بام من میجویی؟ گفت تو خدا رو در تخت زرین و جامعه اطلس و زربفت میجویی؟ این از آن عجیبتر است؟ اینکه من شتر رو در بام خانه تو بخواهم پیدا کنم، آیا این عجیبتر از این است که تو خدا رو میخواهی در این ناز و نعمت و در این تخت زر و با این لباسهای اطلسین پیدا کنی؟ اینها که با هم جمع نمیشود. یک هشدار دیگر هم به او میدهد. در کتابهای دیگر نفحات الانس جامی و دیگران میبیند که او برای اینکه حالش خوب شود رفت به شکار و آهوی را دید و خواست که این آهو را بزند. افسانه است. وقتی که تیر را به سمت او گرفت، ناگهان آهو به زبان آمد و به زبان انسان با او سخن گفت که خودت را بکش، نفست را بکش، با من چه کار داری؟ من که با تو کاری ندارم. از آن جهت بر میگردد و تخت و سلطنت را رها میکند و همه هرچه که داشته را رها میکند و به سوی کعبه میرود. از بلخ 10 سال طول میکشد تا به کعبه برسد. هر جا کاری میکرد کسوت پادشاهی رو در خود از بین میبرد و وقتی که به کعبه میرسد میگویند آنقدر در برابر خانه کعبه میایستد که روغنهای بدنش بر کف خانه کعبه میریزد. آنقدر خود رو عاری میکند که آن پوست و گوشتی که از پادشاهی بر بدن من روییده بود آن حرام بوده است و من باید اونها رو پاک کنم. و پس از آن می شود ابراهیم ادهم که مستجاب الدعوه بوده و هر کس که هر سخنی داشته است با او می گفته است. می گویند که وقتی که به مکه می خواست برسد در بین راه علما و عرفای بسیار بزرگ مکه فهمیدند که ابراهیم ادهم میخواهد بیاید به شهر آنها. غلامی از غلامان خود را فرستادند که برو، اگر هر وقت دیدی که ابراهیم ادهم آمد آن وقت بیا به ما خبر بده، ما همه به پیشواز او برویم. این آمد تا اینکه رسید، ابراهیم هم از آن طرف میآید. این غلام به او رسید، گفت ای مرد، غلامان خود رو فرستاده بودند، گفتند ای مرد ابراهیم را دیده ای که به این طرف می آید؟ گفت شما از آن پیر زندیق چه می خواهید؟ از آن پیر کافر چه می خواهید؟ این غلامان او را گرفتند و زدند که تو به چنین شخصی زندیق می گویی؟ زندیق خودت هستی. گفت من هم همه می گویم، من هم می گم من زندیقم دیگه، شما چرا مرا میزنید؟ تا اینکه او را شناختند و با اعزاز به سوی مکه آوردند و نشستند و همه هیچ سخن نمیگفتند که او سخنی بگوید. و او سخنان بسیار زیبا و عظیمی گفته است که دوستان رو ارجاع میدم به کتاب بسیار عظیم تذکرة الاولیاء که در
حالات ابراهیم ادهم این رو حتما مطالعه بفرمایند و بسیار زیباست، هم متن بسیار زیبایی که جناب عطار نیشابوری آنجا آورده است راجع به همه عرفا و البته در کتاب‌های دیگر هم راجع به اینها سخن‌های بسیار زیبایی گفته شده است که البته انسان واقعاً با ذکر این اولیای الهی واقعاً در خود یک تغییری و تحولی البته احساس خواهد کرد. این است که انسان‌ها این رباط رو فانی می‌دانند، انسان‌ها این جهان رو کاروانسرایی می‌دانند که بایستی از آن عبور کنند و بدبخت آن کسی است که به این کاروانسرا دل ببندد و بدبخت‌تر از آن کسانی هستند که از دیگران می‌گیرند، حق دیگران رو ضایع می‌کنند تا ببرند. مثلا کسی یک اتاقی داشته باشد در یک کاروانسرا، برود از این ورانور همه چی بگیرد برای خودش نگه دارد. چرا نگه می‌داری؟ برای دو سه روز بعد اینها همه اینها رو خواهد گذاشت و خواهد رفت. این چگونه عملی عقلانی است که انسان این همه حرص بخورد، این همه ظلم و ستم به دیگران روا بدارد تا اینکه اسباب و سور و سات خود رو فراهم کند برای این زندگی چند روزه، این زندگی 5 و 6 روزه. اینها رو البته همه گفتند اما کمتر کسی این سخنان رو باور می کند. همه روز است. شما کسی رو که بیشترین حالت رو دارد، بیشترین عمر رو دارد، از او اگر بپرسید که چگونه گذشت، و در تاریخ هست که از مردی 150 ساله پرسیدن چگونه گذشت، گفت چون بادی بود من کودکی خود رو می بینم. و اکنون از معمرین خود اگر بپرسیم، از خود ما اگر کسی سوال کند که چگونه گذشت، ما خواهیم گفت که مثل بادی بود، برقی بود، آمد و گذشت و ما بیخبر بودیم از آن. هر چقدر که انسان بیشتر زندگی کند، این برق بر او سخت‌تر خواهد گرفت و البته حساب و کتابی که از او خواهند گرفت این عمیق‌تر و شدیدتر است. خوب است انسان‌ها به جای اینکه تسلیت بگویند به همدیگر در مرگ خودشان، اینها به همدیگر تبریک بگویند به دیگران، منتها این رو نمیپسندند. به جای اینکه سیاه بپوشند انسان‌ها در مرگ همدیگر، باید سفید بپوشند. این روشی که روش حضرت مولاناست، حضرت مولانا جلال الدین خود چنین کرد و به همه چنین آموخت. همه گفتند وای بر ما، تو خواهی مرد؟ گفت من این مردنی وجود ندارد، من وقتی که میمیرم به او خواهم رسید، همه آن شب عروسی من است. مولانا به همه یاران خود فرمود که شب مرگ من شب عروسی من است، شب زفاف من است، شبی است که من با معشوق ازل و ابد و با آن عروس مطلق جمیل که جمال او از همه عروس‌های جهان برتر و بالاتر است همراه خواهم شد. من با او دست بر گردن او حمایل خواهم کرد. این چه غم و غصه است؟ عروسی بگیرید از این که من به یار خودم رسیدم. این چه نحو رفتار است که انسان وقتی به پیش معشوق خود برگردد و به پیش خدای خود برگردد، برای او عزا بگیریم که افسوس که رفتی. این عزاها رو مولانا در مورد عاشورا هم چنین میگوید، میگه ای کسانی که برای عاشورایان عزاداری میکنید، شما مستحق عزایید، شما خود مستحق عزا هستید. آنان که به حضرت حق رسیدند، آنها به معشوق ازل و ابد پیوستند، بایستی آنها شادتر از هر زمان دیگران، آنها روحشان به حضرت معشوق پیوسته است. آنهایی که میبایست در اینجا بر خود عزا بگیرند، ما هستیم که از این کاروان عظیم عشق و عظمت دور مانده ایم، وگرنه آنها که مشکلی ندارند. حضرت امیر وقتی که آن ضربت رو خوردن فرمود فزت و رب الکعبه، سوگند به رب کعبه که
رها شدم، رستم. حضرت بیهوده قسم نمیخورد، لفظ جلاله هست، یعنی اینکه من از اینجا رستم. و هر کس که بود در حالات حضرت ابوعبدالله هست که تا به وقت ظهر عاشورا می رسید و تا به وقت شهادت حضرت نزدیک می شد، چهره او گلگونتر می شد، لبان او خنده بیشتری داشت و لبخند عظیمی می زد. و این است که انسانهای بزرگ با مرگ چنین برخورد می کنند، نه مثل ذلیلان که از رسیدن از لقاء خدا اینها به دور باشند. انسان وقتی به پیشگاه خدا می رسد، وقتی به لقاء می رسد، این چه جای غم و اندوه هست؟ این جز شادی و سرور مگر چیز دیگری وجود دارد؟ یک محبوبی به محبوب خود رسیده است، یک عاشقی به معشوق خود رسیده است، یک وصال، یک لقای اتفاق افتاده است. چرا بایستی و این رو معادل عزا بداند؟ آن عزاهایی که ما می‌داریم و حق هم هست که بایستی داشته باشیم، این عزاداری ما به خاطر از بین رفتن صفات و خصلت‌های عظیم انسان‌های بزرگی است که ما به آنها نیازمندیم. این عزاداری‌ها به خاطر این است که راه آنها و طریق آنها و عظمت آنها در ذهن ما بیاید و ما همواره بدانیم که چنین انسان‌های عظیمی بودند و در حقیقت یک آموزش بسیار عمیق و عظیم است از مسائل و مطالب عرفانی و عاشقانه، که ببینیم عاشقان حضرت دوست چگونه در راه او جان می‌دهند و چگونه مشتاقانه همه چیز خود رو در راه خداوند فدا می‌کنند. و آنجایی که در همه صحنه‌ها، در صحنه‌های مختلف عاشورا، در صحنه‌های عزای حضرت فاطمه زهرا، در صحنه‌های عزای حضرت علی و سایر حضرات ائمه معصومین و سایر اولیای الهی، همه به این نظر دارند که آنها به حق رسیدند، واسع شدند و این مشکل از ماست که از آنها وامانده ایم و دور افتاده ایم و امیدواریم که انشاءالله روزی با درک این راه عظیم به آنها نزدیکتر شویم. ای تو نارسته از این فانی ربا، تو چه دانی محو سکر انبساط؟ تو که محو نیستی، تو که سکر نمیدانی چیست، مستی انبساط رو نمیدانی چیست، تو که محو سکر انبساط نیستی، از کجا میدانی که چه میشود؟ اگر به یک بچه 5 ساله از ذوق می و میخوارگی بگویی چه میفهمد؟ چه میفهمد از و آن کسی که عربده میکند از میخوارگی، او رو البته شماتت خواهد کرد که چرا چنین میکند. از آن جهت است که ذوق میخوارگی را نمیداند، آن ذوق رو نمیشناسد. و کسی که محو سکر انبساط بود، اوست که میفهمد چگونه با سکر و با مستی میتوان در و دیوار این رباط رو و این کاروانسرا رو برهم زد و از اینجا به سوی حضرت حق عروج کرد. مرغ کاب شور باشد مسکنش، او چه داند جای آب روشنش؟ او چه میداند؟ مولانا سخن زیبایی دارد، میگوید یک پشته هست در باغی هست که صبح به دنیا می آید. پشه‌ای هستند که 1 روزه هستند، 3 روزه هستند. حالا مولانا در جای دیگر میگوید که در تابستان زنده می شود و در زمستان در دیماه از دنیا می رود. این پشه‌ای که 1 روزه هست، صبح به دنیا می آید، از تخم بیرون می آید و شب می میرد، این چه می فهمد قصه چیست؟ این چه می فهمد که در کجا قرار گرفته است؟ یا مثال می زند به این که آن کرمی که درون سیب است، در درون سیب به دنیا می آید، می خورد از آن سیب و در درون همان سیب
از بین می رود. این از کجا می داند سیب چیست؟ از کجا می داند آن شاخه‌ای که آن سیب را آورده است چیست؟ از کجا می داند آن ساقه چیست؟ از کجا می داند آن درخت چیست؟ از کجا می داند آن باغبان کیست؟ چگونه می تواند این کرم داخل سیب بفهمد که باغبانی وجود دارد؟ اگر به او بگویند که باغبانی وجود دارد و تو را به وجود آورده است، می خنده خواهد کرد. اگر بگوییم که درختی هست و تو از آن متصلی، او البته بر ما خواهد خندید. کدام درخت؟ جهان همین است. جهان داخل همین سیب است که من متولد شدم و از بین خواهم رفت. مرغی که آب شور مسکن او هست، او چه میفهمد که چه چیزهایی وجود دارد؟ ای که اندر چشمه شور است جا، تو چه دانی شط و جیهون و فرات؟ یک چشمه شوری هست و تو چه میدانی که جیهون چیست؟ قصه آن اعرابی رو حتما همه میدانیم. آن اعرابی که عرب بادیه نشین در بادیه بود، ناگهان رفت و در یک جای یک آبی دید که به نظر شیرین ترین آب جهان بود. آبی در برکه‌ای جمع شده بود. از آن آورد، مولانا در مثنوی بسیار مفصل آورده است و همه حتما خوانده اید. مشکی از آن پر کرد، آمد پیش خانمش، گفت که این آب گواراترین آبی است که من دارم، من میخواهم این رو ببرم به خلیفه. میگوید بله، بحثایی دارن خیلی زیباست که کاری با آن ندارم. این نهایتا این آب رو که از دیدگاه ما عفن است و بدبو هست و مانده است در مشک، راه میبرد و میرسد به بغداد. در بغداد پیش هارون الرشید میبرد و آنجا میگوید که من بهترین آبی که در عمرم دیدم همین آب زلال است، شیرین ترین آبی است که است، این رو برای تو هدیه آوردم. او میپذیرد و سخنی نمیگوید، ولی به یارانش میگوید، که به سربازانش، خدمش میگوید که این رو از جایی ببرید که این دجله رو نبیند. آن وقت دجله رو میبیند و شرمسار میشود. به اندازه آبی که آورده برای او طلا میدهد و او رو راهی او میکنند، راهی آن بیابان میکنند که بداند که چنین است. مولانا میگوید عبادت هایی که ما میکنیم در محضر خداوند مثال همان آب است. ما فکر میکنیم خیلی نماز شب هامون خیلی عالی بود، حالتی رفت که محراب به فریاد آمد، یه کارهایی کردیم، یه چیزهایی دیدیم، یه نمازهایی خواندیم، نمیدانید چه ذکرهایی گفتم. مانند همان آبهای عفن و بدبویی است که پیش حضرت خداوند میبریم و او به کرامت خود نشان نمیدهد دجله های عبادت عاشقان رو، دجله هایی که از اشک های عاشقان او فراهم شده است. آن کسانی هستند، من استادی داشتم که پتو مینداخت بر روی فرش، پتو کلن خیس میشد از اشک چشم او، و اگر هم این رو بر میداشتیم که بندازیم تا اشک او خشک شود، میدیدیم فرش هم تا زیرش از اشک او تر شده است. انسان های این چنین هستند. من به دو قطره از این که میگریم به او میبالم و احساس میکنم که کیستم و چیستم و به کجا رسیدم، و اساس قضیه همین است، کل جهان همین است. این که انسانی در آب شور باشد، اون آب شیرین رو کجا میداند؟ ای که اندر چشمه شور است جاد، تو چه دانی شط و جیهون و فرات؟ نقش هایی کن در این گرمابه هاست، از برون جامه کن چون جامعه هاست. خیلی زیباست. مولانا یک سخنی دارد راجع به جامعه کنی. میدانید که قدیم ها که الان همچنین است، منتها دیده نمی شود. انسان ها که میخواهند بروند حمام، در آنجا یک گشایشی باشد. حمام به هر حال جایی بوده است که جای استراحت، جای راحتی بوده است. وقتی که میرفتن اینها لباس هایشان رو، به خصوص در زمستان بیشتر مشهود است، لباس‌هایشان رو می‌زنند و بدون لباس می‌روند به حمام که آنجا استراحت کنند و راحتی بیابند. مولانا از این تمثیل بسیار استفاده کرده. آن لباس‌ها رو همان تن و بدن گرفته است و داخل حمام رو در حقیقت
آن نزهتگاه عشاق حقیقی در نظر گرفته است و میگوید که ای انسان اگر بخواهی در حمام حقیقی باشی بایست این تن رو رها کنی، باید با روح در آنجا استحمام کنی. استحمام روح است نه بدن. ما عادت کرده ایم که بدن رو بشوییم و از شستن روح دور افتاده ایم. مولانا میگوید به این توجه کنید و هیچ گاه چنین نکنید. جایی میگوید که من با یار در با پیرهن نخواهم خسبید. این چگونه هست که این جسم پیراهن است که این رو باید من بدهم تا بتوانم در حضور حضرت معشوق باشم، چون که او اصلا از جنس جسم نیست، او چیزی فراتر از جسم است، بنابراین من با جسم نمیتوانم با او مماثلت پیدا کنم. نقشه هایی کن در این گرمابه هاست، از برون جامه کن چون جامه هاست. کسی آمده باشد جامه کن رو، جاهایی که لباس ها رو میکندن رو ببیند، میگوید این قبرستان هایی که هستند همان جامه کن هاست. کسانی که میروند به این قبرستان مثل که جامه کنانی آمدند، جامه را کندند و الان در حمام خاص گرم الوهی و در حمام گرم اولیای الهی دارند، در آنجا عیش و نوش میکنند. تا برونی جامه ها بینی و بس، جامه بیرون کن در آو ای هم نفس. چقدر در کنار دریا خواهی ایستاد و تماشا خواهید کرد، لباست را بکن و حرکتی کن در عمق دریا، ببین قوتوری در عمق دریا چه لذتی دارد. زان که با جامه در آن سوراخ نیست، تن ز جان جامه ز تن آگاه نیست. میگه همچنان که خیلی زیباست، مثال عجیبی است، میگه آیا لباسهای شما از بدن شما آگاهند؟ بدن است که از لباس آگاه است که آیا این زبر است یا مثلا نرم است. بدن از لباس آگاه است، اما لباس نسبت به بدن آگاه نیست. میگوید جسم شما همچنان روح شماست، جسم شما که همان لباس شماست از روحتان بیخبر است. چه تمثیل زیبایی است، جسم شما از روحتان بیخبر، ولی روح شما جسم شما رو میشناسد و میفهمد. میفرماید تن ز جان آگاه نیست و همچنان که جامه از تن، لباس از تن آگاه نیست، تن هم از جان و روح آگاه نیست. آگاهی بالعکس وجود دارد، روح از تن آگاه است و بدن ما از جامه من آگاه است، ولی جامه چه آگاهی نسبت من دارد؟ لباس من چه آگاهی از تن من دارد؟ چه برسد به آگاهی که از روح من داشته باشد؟ چون این نیست. حال مثالی میزند در بیان آنکه هر چند دانایان بینا از سر عالم لاهوت خبر میدهند، مقیدان مزیق ناسوت به واسطه نادانی و نابینایی تصدیق نمی نمایند و به جز عالم ظاهر عالمی نمی شناسند. میگه کسانی هستند که این راه ها رو رفتند. مولانا که می فرماید بمیرید بمیرید در این عشق، بمیرید در این عشق چون مردید همه روح پذیرید، اونجا که میگوید بمیرید و حضرت علی میفرماید که موتو قبل ان تموتو، بمیرید قبل از اینکه بمیرید، این رو خیلی ها متوجه نشدن، گفتن این چه تناقضی است، بمیرید قبل از اینکه بمیرید، موتو قبل ان تموتو یعنی چه؟ یعنی این که قبل از اینکه آن مرگ عجل و حتمی برسد شما بمیرید، از این تن رها شدید. چگونه میتوان؟ فرق عرفا و عوام همین است، فرق عارف و عامی همین است. همه خواهند مرد، اما عامی وقتی میمیرد همان جان خواهد مرد، اما عارف قبل از اینکه بمیرد میمیرد. مهمترین تفاوت عارف و عامی همین است، مهمترین تفاوت عاشق و انسان عادی همین است که انسان عادی وقتی مرگش فرا رسید، قضای الهی بر آن حکم کرد، آن وقت میمیرد، او چند ده سال قبلا مرده است. وقتی مرده است همه این راه ها رو دیده است، همه اینها رو چشیده است و این جهان ها رو خود تجربه کرده است. ملکوت رو میشناسد، جبروت رو میشناسد، لاهوت رو میشناسد، راه های اونها رو میداند.
چگونه است حضرت علی می‌فرماید به خدا قسم که من به راه‌های آسمان آشناترم از این راه‌های زمین. یه دفعه فکر کردن که منظور حضرت کهکشان و کیهان و اینهاست. نه، راه‌های آسمان، حضرت راه‌های ملکوت رو می‌فرماید که من با آن راه‌های ملکوت آشناترم، من با راه‌های جبروت، با راه‌های لاهوت آشناترم از این جهان، چون اهل آنجا هستم، آنجایی هستم، لاهوتی هستم، جبروتی هستم، ناسوتی نیستم. و اتفاقا این اتفاق خواهد افتاد وقتی که ما میبینیم آشنایی زدایی خواهیم کرد، وقتی ما رفتیم در آن دنیا، آن وقت خواهیم دید که ما اینها رو میشناسیم، من این شخص رو میشناسم، من این فرشته رو میشناسم، خواهیم دید که میشناسیم. این است که در این مسائل و در این موارد به اینها بایستی توجه کرد. قبل از این که انسان بمیرد در این دنیا باید بتواند روحش رو پرواز دهد به عالم ملکوت. وقتی آنجا را دید، اینجا قابل تحمل تر می شود و منتظر قضای الهی است. هرچند دانایان بینا از سر عالم لاهوت خبر می دهند، مقیدان مزیق ناسوت، ناسوت مزیق است، تنگ است و تنگ ناست، آنها وقتی از آن عظمت خبر می دهند، اینها چه می فهمند؟ واقعا قابل فهم نیست. به واسطه نادانی و نابینایی تصدیق نمی دهند، هم نمی دانند و هم نمی بینند. خب دیدن سخت‌تر از دانستن است. شاید ما چیزهایی را بدانیم اما نبینیم. میگوید که یک عده انسان باید ببیند، انسان باید ملکوت رو ببیند تا بفهمد که چه می شود. آسمانی بس بلند و پرزیا، آفتاب و ماهتاب و غیرها، آفتاب ماهتاب و تمامی کواکب و انجم، در صفت ناید عجایب های آن، تو در این ظلمت چه ای در امتحان. مولانا از کسانی است که رفته و دیده است، عالم ملکوت رو دیده است، اکنون آمده است و به ما از آن عالم خبر می دهد. اگر به حرفش گوش کنیم مماثلتی پیدا خواهیم کرد. اگر روزی گذارمان به عالم ملکوت افتاد، خواهیم فهمید که ما در ملکوت هستیم. چون ما ممکن است گاهی روح ما که اینجایی نیست، ممکن است گاهی ثانیه‌ای، دقایقی، بسیار اندک زمانی، لمحه‌ای از این جهان به جهان ملکوت برویم، اما ندانیم که در جهان ملکوت هستیم. اگر این تجربیات رو ما داشته باشیم خواهیم فهمید، وقتی در آنجا واقع شدیم متوجه خواهیم شد. خون خورید در چار میخ ابتلا، در میان حبس و اجناس انا. انا و رنج جنس‌های مختلف دارد. رنج در رنج، این جهان جهان رنج در رنج است. بودا گفت که این جهان یک چیز است و آن رنج است، و یک راه دارد برای اینکه از این رنج رها شوی، باید از این دنیا رها شوی که از این رنج و انا بتوانی خود را خلاص کنی. میان حبس هستی، ولی ما چقدر شیرین این حبس رو دوست می‌داریم، چقدر خوب این حبس رو برگزار می‌کنیم، چقدر علاقه‌مندیم به این حبس، چقدر وابسته این حبس هستیم. در زندان رو که باز می‌کنن می‌گوین بیا آزاد هستی، می‌گوید نه اینجا خوب است، من نمی‌خوام بمیرم، همینجا خیلی عالی است. ما چقدر در غفلت و در خامی هستیم. او به حکم چارمیخ ابتلا، چارمیخ ابتلا، چارمیخ همان صلیب دیگه، چهار تا میخ می‌زدن، دو تا در کف دستان و دو تا بر روی پاها می‌زدن، همچنان که مشهور است. این رو میگه چارمیخ ابتلاست. این جهان جهان ابتلاست، این جهان جهان بلا هست. او به حکم حال خود منکر بودی، میگه چرا انکار میکنن؟ به حکم حال خودشان. اینها چون حال خاصی ندارند، حال ملکوت ندارند، حالشان ناسوتیست، از آن جهت چیز بیشتری درک نمیکنند. و آنان که ملکوتیان آمدند و به حال ما تأسف میخورند که چرا این رو درک نمیکنی. حتما اتفاق افتاده برای همه ما، به کسی چیزی رو که خیلی مبرهن است بگوییم ولی او درک نکند،
خیلی به حالش تأسف خورده اینکه چرا این نمیداند، چرا این نمیفهمد، چقدر ناراحتی کشیده این. الان یک عده دارند غم بنده رو میخورند که چرا نمیفهمد این، این بیچاره چرا نمیفهمد، چرا درک نمیکند. و آن اولیاء الهی هستند که غمخوار ما هستند، آن اولیای الهی که محبان ما هستن، ما رو خیلی دوست می‌دارن، ولی از این که ما نمی‌فهمیم آنها در رنجند، در عذابند، ما رو به فهم نزدیک می‌کنن، ما سر باز می‌زنیم. او به حکم حال خود منکر بودی، زین رسالت معرض و کافر شدی. رسالات انبیا رو اعراض کرد و کافر شد. به چه کسی لطمه می‌زند؟ به خودش. کی محال است و فریب است و غرور. میگه نه بابا، کی از اون دنیا آمده است، کی از اون دنیا آمده است به ما خبر بدهد، اینها افسانه است، اینها رو یک عده درست کردن که دنیای ما رو ببرن. جهان همین جاست و خارج از این جهان جهان دیگری نیست، هر چه هست در همین جا هست. عذاب و عقاب و حشر و نشر و نشور هم در همین جا هست، از جهان دیگه خبری نیست. این سخن البته غیر علمی است، میدانید که همچنان که اثبات وجود یک شی دلیل میخواهد و اثبات میخواهد، برای وجود یک شی اثبات میخواهد، عدم آن شی نیز اثبات میخواهد. مانند اینکه ما به کسی بگوییم که مثلا شما عقل نداری، خب بگه که اثبات وجود اثبات میخواهد، عدم اثبات نمیخواهد. ای که عده این رو ساختن، یک بلاهت فلسفی است این. به یک عده میگوییم خدا هست، بهشت و دوزخ هست، معاد هست، میگوین که ثابت کن که هست. خب علا فرض این که ما نتوانیم ثابت کنیم، شما ثابت کن که نیست. میگه نه، تو که ادعا میکنی که هست باید ثابت کنی، من هم میگویم تو هم ادعا میکنی که نیست، پس ثابت کن. تازه شدیم 50-50. آنهایی که به راحتی میگوین خدایی نیست، اینا باید اثبات بکنن، باید اثبات بکنن که نیست. آن وقت من هم خواهم گفت استدلالیه که ابن سینا کرده، گفت آقا شما عقل نداری، خب باید اثبات کند که عقل دارد یا ندارد. وقتی یا فارغ از اثبات است، چون من عدم رو در او حکم کردم، بنابراین اگر عدم و نبودن چیزی دلیل بر استدلال نیست و استدلال نمیخواهد، خب شما استدلال نکن، ما هم میگوییم که تو عقل نداری. این که نبودن چیزی، من باید دلیل بیاورم که تو عقل نداری، وگرنه همچنان که وجود محتاج اثبات است، عدم هم محتاج اثبات است. الان کسی بگوید که شما اینجا نشستید، بگوید شما اینجا نیستی، این اثبات نمیخواهد. خب اثبات عقلی و علمی و فلسفی میخواهد دیگه. کین محال است و فریب است و غرور، زان که تصویری ندارد چشم کور. چشمی که کور است که تصویری بر نبیه و قرنیه و اینها نمیافتد که او بداند چیست. همچنان که خلق آمن در جهان، زان جهان ابدال میگویندشان. که این جهان چاهیست بس تاریک و تنگ، هست بیرون عالمی بی بوی و رنگ. هیچ در گوش کسی زیشان نرفت، که این طمع آمد حجاب ژرف و زفت. میگه ابدال، راجع به ابدال در آینده سخن میگویم. ابدال کسانی هستند که بدل الحق هستند، اولیای الهی هستند، که آنها در حقیقت در جای حق نشستند. این ابدال که تعدادشان بعضا گفتند هفت تا در جهان، که اینها ابدال هستند و محدود به زمان و مکان نیستند، در آن جهان هستند. این ابدال هی به ما میگویند که ابدال میگویند که این جهان چاه تاریک و تنگ است. این جهانی که ما در اینجا هستیم چاهی است تنگ و تاریک. هست بیرون عالمی بی بوی رنگ،
برتر از این چاه بیرون بیا، مانند آن موجودی که در یک چاه متولد شده ای و در چاه از دنیا رفته ای، از آن چاه بیرون بیا، سر بیرون بیاور، ببین چه جنت هاست، چه باغ هاست، چه مرغزار هاست، چه عظمت هاست، چه حیواناتی است، چه انسان هایی است. هست بیرون عالمی بی بوی و رنگ، میگه عالمی هست بیرون هست و بی بوی و رنگ، هیچ در گوش کسی زیشان نرفت، هیچ قبول نکردن، در گوششان نرفت. کین طمع آمد حجاب ژرف و زد. خیلی زیبا میگوید، میگوید که این طمع است. طمعی که به این درون چاه دارند باعث میشود که بیرون از چاه را نبینند. ببینید تحلیل روانشناسی خیلی زیبایی است. فویرباخ آن عالم آلمانی بالا چند سال، 400-500 سال بعد در آلمان گفت که آقا اونهایی که به دین میگروند، آنهایی که خدا باورند، آنها چند دلیل دارد. یکی ترسه. اینها چون میترسند از آن جهت به خدا روی میآورند، به خاطر اینکه موجودی باشد که ترس اینها را تسکین دهد. دلیل دومی که میگوید میگه که آنهایی که دین میآورند، دین دارند، آنهایی که به خدا باور دارند، علتش این است که از مسائل طبیعی بی بهرند، نمیدانند که باران چگونه میبارد، آفتاب چگونه برمیآید. چون نمیدانند و جاهلند نسبت به مسائل علمی و طبیعت، از آن جهت او را منسوب به خدا میکنند، میگویند چون نمیدانند باران چگونه میبارد، بنابراین میگن که این باران رو خدا فرستاده است تا پاسخی منطقی به این مسئله داده باشند. فویرباخ جزء کسانی است که مهمترین بحث ها رو در مورد روانشناسی دینداری بحث کرده و ما اگر فرصتی داشتیم روزی نقد میکنیم سخنان او رو. اما بحث اینجاست که چند صد سال قبل از فویرباخ اینجا میگوید کین طمع آمد حجاب ژرف و زد. مولانا میگوید آنهایی که دین ناباورند، آنهایی که معاد ناباور هستند، معاد رو قبول نمی کنند، آنها طمع دارند. و بسیار سخن زیبایی است و در برابر سخن نگفته‌ای که آن زمان نگفته بود هست. و واقعا اینطوریه، کسانی که معاد رو با انکار می کنند به واسطه طمعی است که به این جهان دارند. اندکی جنبش بکن همچون جنین تا ببخشندت حواس نوربین. میگه جنین تا زمانی که جنبشی ندارد، مثل یک تک گوشت است، مثلا تا ماه چهارم هیچ کس امیدی به تولد او ندارد، بعد که جنبشی حرکت کرد و دستی تکان داد و لگدی به شکم مادر زد، کم کم این حرکت و جنبشی که ایجاد کرد برای او امید تولد به وجود می آید. اندکی جنبش بکن همچون جنین تا ببخشندت حواس نور بین. در آن تنگنا، در آن سیاهی لااقل یک جنبشی بکن در این جهان تا اینکه متولد شوی و چشمانت این جهان عظیم رو ببیند و از آن تاریکی و از آن تنگنا درآیی و به این فراخنای این جهان عظیم برسی. و از جهان چون رحم بیرون و از جهان چون رحم بیرون روی، از زمین در عرصه واسع شوی. میگوید جهان مانند رحم است، مانند شکم مادر است. و از جهان چون رحم بیرون روی، از زمین در عرصه واسع شوی. این زمین خیلی محدوده، در عرصه واسع اونجا که بسیار وسیع است، چند هزار برابر، میلیون ها برابر این جهان وسعت دارد. یک نسبتی داشته باشیم بین جایی که جنین است، جای محدودی که جنین است و جایی که بعد از تولد هست که بسیار کیلومترها و میلیاردها حتی سال نوری مسافت دارد. نسبت این جهان هم با آن جهان مثل همین نسبت است. آن که عرض الله واسع گفتند، عرصه ایدان کمبیا در رفتند. دل نگردد تنگ از عرصه فراخ، نخل تر آنجا نگردد خشک شاخ. میگه آنچه که گفتن ان ارضی واسعتون یا ان ارض الله واسعتون فتوهاج روفیها، میدانید که یک آیه زیبایی است که
یک عده میآیند میگویند که خدایا ما در این جغرافیایی که بودیم ما نتوانستیم تو را عبودیت کنیم، محدود بود، کافران ما رو در تنگنا قرار دادن. بعد میگوید که خدا میگوید که میپرسیم از آنها که علم تکن ارض الله واسعتون فتهاجروا فیها، آیا ارض خداوند وسیع نبود که شما در آن هجرت کنید؟ بعد مولانا یک تعبیر خاصی از این دارد، یک تفسیر زیبایی دارد که هیچ مفسری این رو نگفته. همه مفسران این رو به هجرت زمینی نسبت دادن، گفتن خب در اینجا تنگنا بود، مثلا پیغمبر در مکه در تنگنا بود، هجرت فرمود به مدینه که آنجا فراخنایی باشد. اما ما مولانا بسیار زیبا نسبت به همه آیات چنین است، حضرت مولانا بسیار زیبا میگوید، میگه آن که ارض الله واسع گفتند عرصه ایدان کمبیا در رفتند. این که آن که میگوید که فتح هاجر و فیها هجرت کنید، نه این جهان ارض الله واسعه، میگه ارض خداوند این زمین تنگ نیست، این تنگنا نیست، بسیار وسیع‌تر از این است، بسیار فراخنایش عظیم‌تر از این است، آن جهان بسیار بزرگتر و عظیم‌تر از این است. رشحه دوم در بیان عرض اعمال و احوال: بدان که روز قیامت روز عرض است و عالم هشت و موضع میزان و موضع و عالم هشت و موضع میزان امتحان. روز قیامت روز عرض است، یعنی روز قیامت روز عرضه اعمال ما هست و عالم هشت عالمی است که هشت می شود، همه جمع می شوند در آنجا. هشت رو دو معنی کردن، یکی این که من اجداس باشد، یعنی از قبرها برخیزد و همه بیایند به سمت خدا آن جسمها، و یکی هم این که روحها و ارواح و همه انسانها در آن روز محشر کبرا و قیامت تامه در آنجا حضور برسانند و در آنجا جمع شوند. و موضع میزان امتحان، میزان یعنی ترازو، موضع محل، موضع میزان امتحان یعنی ترازوی، در حقیقت جایگاه ترازوی امتحان، یعنی روز قیامت جایگاهش که آنجا ترازوی عدل و عدالت خداوندی پابرجاست تا اینکه ببیند ما چه کرده ایم. پس آنکه خواهان روز قیامت نباشد به سبب آن است که متاع او ارز را نشاید. جاییست که همه باید کالاشون رو بدن، حساب کتاب میرسن. خب کسانی که از قیامت دوری میکنن چرا؟ به خاطر این که میدانن که کالایی شایسته ندارن که در آن بازار عشق بفروشند، و اگر نه آن که متاع شایسته دارد مرادش آن است که روز بازار حشر پدید آید تا عیار کار و زر تمام عیار او آشکار شود. مثل این که معلم انشایی گفته است به دانش آموزان، همه یکی که یک انشای خیلی خوبی نوشته است، او هی دوست دارد که خدایا این وقت انشا کی می آید ما این انشای زیبایی که نوشته ایم رو بخوانیم. اما کسی که ننوشته است، بازیگوشی کرده است، او دوست دارد خدایا این نیاد، و ممکن است همان روز هم غایب باشد، چرا که زمان عرض حال و عرض نوشته ندارد. این چنین است قصه ما انسان ها، آنهایی که برای عرض به حضور خداوند در بازار مکافات الهی چیزی دارند، اینها خیلی مشتاقند و منتظر آن قیامتند، آنچنان که انبیا و اولیا بودند، و آنهایی که از این دورند اینها بسیار ناراحتند و دوست می‌دارند که چنین نباشد. بنابراین دوستداری مرگ و نفرت از مرگ هم همین مفهوم رو دارد. چون قیامت روز عرض اکبر است، عرض او خواهد که بازی و فر است. او بسیار زیب دارد، زیبایی دارد، شکوه دارد، فر دارد، عظمت دارد. کسی که چیزی ندارد، نه. یک مهمانی خیلی عجیبی باشد، یک کسی لباس‌های فاخری داشته باشد، این خیلی دوست دارد که بره لباس‌هاشو در آنجا نشان بدهد. کسی هم هیچ لباسی ندارد، تهیه نکرده است، یا کلن در آن مهمانی نمی رود، یا اگر هم رفت در گوشه می ماند و دوست نمی دارد که این اتفاق بیفتد. هر که چون هندوی بد سودایی است، روز عرضش نوبت رسوایی است. آن که رویش سیاه است مانند هندو، آن
روز رسوایی او هست، چون آنجا پر جمالان و با جمالان و جمیلان هستند که در آنجا عرصه آوری می کنند. چون ندارد روی همچون آفتاب، او نخواهد جز شب همچون نقاب. کسی که زیبارو نیست، آن سیاه رو که رویش سیاه هست، او می خواهد همیشه شب باشد تا سیاهی روی او پدید نیاید، وگرنه آن کسی که رخسار زیبایی دارد می خواهد که خود را نشان بدهد. گفتن پری رو تاب مستوری ندارد، چون در بندیز روزن سر برآرد. کسی که زیبارو هست او تاب مستوری ندارد، حداقل اگر ببیند که چیزی ندارد خود را به آینه نشان میدهد و از آینه در آینه دیدن خود لذت میبرد. اما کسی که رویش چون من زشت است، او چه میکند؟ او معلوم است که هم از آینه بعدش میآید کسی که به او چیزی بگوید، و هم از روز عرض ناراحت است. جز شب همچون نقاب چیزی نمیخواهد. برگ یک گل چون ندارد خار او، شد بهاران دشمن اسرار او. یعنی پر از خار است، حتی یک برگ گل هم ندارد، بنابراین بهار دشمن او هست. او بایستی در خزان باشد، یعنی انسانهای بد باید در جاهای بد باشند. همین است که انسانهای بد جذب جاهای بد می شوند و انسانهای خوب جذب جاهای خوب می شوند. وان که سر تا پا گل است و سوسن است، پس بهار او را دو چشم روشن است. خار بی معنی خزان خواهد خزان، تا زند پهلوی خود بر گلستان. خاری اگر وجود داشته باشد، خار دوست دارد که خزان بیاید، همه گلها پوسیده باشند، از بین رفته باشند، این بگه خب ببینید همه مثل من هستند، همه مثل خار هستند. اما اگر این در روز عرصه بیاید و در عرصه بهاران باشد، این حرفی برای گفتن ندارد. تا بپوشد حسن او و ننگ این، تا نبینی رنگ او و رنگ این. حسن او را بپوشاند و ننگ او را هم همچنان پوشیده دارد. تا بود تابان شکوفه چون زره، کی بود آن میوه ها پیدا کره. دوباره اینها این میوه ها دوباره کرتن و دوباره چگونه میتوانند اینها به وجود بیایند. چون شکوفه ریخت میوه سر کند، چون که تن بشکست جان سر بر کند. میگه وقتی که خیلی مثال زیبایی، وقتی شکوفه ریخت، میدانیم که میوه چگونه به وجود میآید. اول شکوفه میکند، نشان میدهد که من اهل شکوفه هستم و من میوه هستم. وقتی شکوفه داد، کم کم این گلبرگ ها می ریزد و میوه پدید می آید و کم کم بزرگ می شود. می گوید چون شکوفه ریخت میوه سر کند. چون شکوفه ها ریختن، وقتی انسان مرد، آن وقت میوه و ثمره وجود انسان به بار می آید. چون که تن بشکست جان سر بر کند. وقتی که تن شکست، تن از بین رفت، آن وقت است که جان از میان این شکستگی سر بر خواهد کرد، روح بیرون خواهد آمد. جمله جانهای گذشته منتظر، تا چگونه زاید آن جان بتر. بتر یعنی کسی که هیچ اعتنایی ندارد و سرکش است، به معنای سرکشی و قبول نکردن چیزی. زنگیان گویند خود از ماست او، رومیان گویند بس زیباست او. یه به یه چیز زیبایی اشاره میکنه. میفرماید که وقتی روحی مرد در این جهان و رفت به آن عالم بالا، خب آنجا یک عده زنگیان هستن، یک عده رومیان هستن. زنگیان همان گناهکارانن و رومیان همان نیکوکارانن. آنهایی که رفتن آنجا معلوم میشود. از کجا میدانن این کدام طرفی است؟ در عالم برزخ وقتی مرد و روح او در میان روح‌های برزخی دیگر رفت، اینها از کجا می‌دانند که چگونه است؟ هر کدام جذب می‌کنند جنس خود رو. این که روسیاه هست، زنگی است، او رو زنگیان برمی‌دارند و شیطانیات او رو برمی‌دارند، و اینجایی که هست، اینجا رحمانیات هستند و اینها برمی‌دارند، و هر کسی مشخص می‌شود. زنگیان گویند خود از ماست او، رومیان گویند بس
زیباست او، گر بود زنگی برندش زنگی هم. اینها واقعا تجربه شده ها، یعنی روحی که از اینجا میرود اگر زنگی باشد، گناهکار باشد، آن روحهای گناهکار میبرند، چون از جنس آنهاست، هر جنسی جنس خود رو جذب میکند. کبوتر با کبوتر، باز با باز، کند هم جنس با هم جنس پرواز. پرواز روح همچنین است. گر بود زنگی برندش زنگیان، روم را رومی برد هم از میان. کسی که رومی هست، نیک روح هست، او را رومیان میبرند، بد رو رو بدسگال رو آنها میبرند. یوم تبیض و تسود و وجوه، ترک و هندو شهره گشته زان گروه. قرآن میفهمه یوم تبیض وجوهون و تسود وجوهون. روزی هست، روز قیامت روزی است که روزهای سفید میشود، رویهای سفید میشود. تبیض از بیاض است، از بیاض یعنی سفید. به تخمرغ هم بیضه میگویند، یعنی اینکه سفید است. تخمرغ ها سفیدن، از آن جهت در عربی به تخمرغ هم نسبت بیاض دادن. تسود همان از ساده یسودو، سوده یعنی سیاهی. این سوادی هم که گفتند که فلان کس با سواده است، یعنی سیاه است، یعنی میتواند سیاهه بنویسد. به خاطر همین عرفا سواد رو مهم ندانستند، چون میگویند این سیاهی که در سواده است سیاهی دل میافزاید و آن علم است که لدن نیست. و یغذفه الله فی قلب من یشا، در بحث علم این رو بحث کردیم. هرچه پنهان باشدت پیدا شود، هر که او خائن بود رسوا شود.